اگه میتونی تحمل کنی این ترکیب مثل کوره رو پوستت داغ بشه، بهت قول میدم، من قول میدم عمیق‌ترین و بدترین عفونت‌ها رو تو یه شب بکشیم بیرون. حنا و نمک. حنا و نمک وقتی ترکیب میشن شوخی ندارم بچه‌ها. از آب آوردن زانو تا میخچه پا همه رو حریفن، ولی اگه اشتباه خمیرشون کنی هیچ اتفاقی نمیفته. بریم تا این 4 تا فرمول درجه یک رو بهتون یاد بدم. 4 تا فرمول داروسازی طب ایرانی با این 2 تا پودر رو برات باز کنم. بیا بریم اول سراغ گول بیشاخ و دومی که تو مخزن الادویه عقیلی خراسانی کلی براش راهکار داده، یعنی آب آوردن زانو. ببینین خیلی تا زانوشون باد میکنه، خب میدونم میرن ارتوپد، ازش یه سرنگ گندو ترسناک برمیداره، میکنه تو مفصل و یه عالمه آب زرد میکشه بیرون. تا هم میگی آخش راحت شدم. اما 2 هفته بعدش اینو خیلی به من گفتن زانو دوباره قد یه توپ فوتبال باد میکنه. چرا؟ چون تو فقط معلول رو از بین بردی. معلول، علت هنوز اونجا سر جاشه. از نظر طب ایرانی قضیه چیه؟ وقتی بلغم و رطوبت سرد تو مفصل تو رسوب میکنه، سیستم ایمنی بدنت یه جوریه که واسه این که از مفصل دفاع کنه میاد اونجا رطوبت رو مایع جمع میکنه. زانوت میشه یه کیسه آب سنگین، داغون، دردناک که حتی نمیتونی پاتو خم کنی. بری عذر میخوام سرویس بهداشتی دستشویی. حالا تو بشین هر روز 3 تا مسکن و ناپروکسن بخور، فکرم کن که این رطوبت با مسکن آب میشه. نمیشه که. اینجاست که ما اون سرنگ ترسناک رو میندازیم دور، ترکیب حنا نمک رو میکشیم وسط کار. قشنگ ببینین نمک دریا یا سنگ نمک رو پودر میکنی با حنای طبیعی مخلوط میکنی. منتها یه قلق به شدت مهم داریم. خیلی میگن اینو با آب خمیر میکنن. میگن چرا؟ جواب نداد. واسه اینکه زهر این خمیر بیشتر بشه، قشنگ تا مغز و استخوان نفوذ کنه، حق نداری یه قطره آب بریزی. باید با سرکه خونگی، ترجیحاً انگور یا سیب خمیرش کنی. چرا سرکه؟ این هم علت داره. چون سرکه حرافه، یعنی مثل یه کلید منافذ بسته و کیپ شده پوستتو باز میکنه تا نمک بره تو. غلظت خمیر رو میبینین؟ باید مثل ماست چکیده صفر باشه. خمیر رو یه لایه کلوف تاکید میکنم، یه لایه کلوف تو زخیم میمالی دور تا دور زانوی باد کردت. جمع یه پلاستیک میکشی که هوا نکشه. با یه شال پشمی محکم میبندیش. شب تا صبح که میخوابی چه اتفاقی میفته؟ خمیر مثل یه کوره آجرپزی روی مفصلت آتیش به پا میکنه. نمک داغ رطوبت سرد و ذوب میکنه، مثل جارو برقی میکشه بیرون. حنام اون پوستی که به خاطر ورم شل آویزون شده قشنگ جمع میکنه، دباغی میکنه. 2-3 شب این کارو انجام بده، خودت میبینی چطور باد زانوت کلا میخوابه. مورد دوم که گول مرحله آخر و خیلی رو آسی کرده، میخچه و پینه‌های سنگی کف پاست. بزرگترین اشتباهت اینه که فکر میکنی میخچه یه تیکه پوست مرده است. خیلی اینطوری فکر میکنن. بعد میری توی حمام با سنگ پا میفتی به جونش، یا بدتر میری داروخونه چسب میخچه میگیری یا با تیغ میبریش. رفیق من، عزیز من، میخچه پوست مرده نیست، یه رسوب غلیظ و صف از جنس سودا بلغم سوخته است، همین که مثل یه درخت ریشه دونده تو عمق گوشت پات. هر چی از سرش بزنی چون ریشش زنده است 2 هفته بعد بدتر و سفتر در میاد. اینجا ترکیب ما باید خشن‌تر باشه. باید چیکار کنیم؟ اول پاتو یه رو توی آب گرم و نمک ماساژ میدی که پوستش یه نمه جون بگیره. نمک زبر و درشت پودر نشده با حنا قاطی میشه، یه خمیر خیلی سفت مثل گل رس میسازی. خمیر رو دقیقا میذاری روی خود مرکز میخچه، روش چسب میزنی که تکون نخوره. این خمیر چیکار میکنه؟ نمک زبر میفته به جون اون پوست سنگی، میخوردش، بافتش رو باز میکنه. راه که باز شد حنا نفوذ میکنه به ریشه سوداوی میخچه، از بیخ خشکش میکنه. خیالت راحت.
چند روز مداوم بدون تنبلی این کارو انجام بده. یه روز میبینیم میخچه کلا از ریشه کنده شده افتاده کف دستت، انگار اصلا از اول نبوده. کاربرد بعدی، آقا کیه که ندونه گیر کردن چرک و عفونت بغل ناخن چقدر درد داره؟ همون گوشه کردن ناخن، انگشت قد یه سوسیس ورم میکنه، قرمز قرمزه، اصلا از شدت درد نبض میزنه، شب نمیتونی چشم رو هم بذاری، ملافه بهش میخوره جیغت میره هوا. میری پزشک خیلی راحت میگه بخواب تا ناخنتو بکشیم. کشیدن ناخنم که خودتون میدونین چه عذابیه. همون شب اول که دیدی داره ورم میکنه، یه قاشق چایخوری کوچولو حنا رو با نصف قاشق نمک پودر شده قاطی کن، ولی این بار سرکه نریز، چند قطره آب جوش بریز روش. خمیرت باید داغ داغ باشه. تا خمیر داغه قشنگ بپوشونش رو اون گوشه ناخونت که داره میترکه، با یه تیکه پارچه نخی ببندش. بچه این ترکیب نقش یه زالوی وحشی یا یه جارو برقی سنتی رو بازی میکنه. تو کمتر از 3-4 ساعت سر عفونت رو سوراخ میکنه. یعنی فشار مکش انقدر بالاست که چرک هیچ راهی نداره جز این که بزنه بیرون. همه اون عفونت زرد و بدبو رو میکشه تو خودش. همون موقع دردت میفته و راحت میگیری میخوابی. 4 رسما شعبده بازیه. خیلی وقتا یه تیکه شیشه یا خورده چوب میره تو دست و پات. تجربه کردین؟ با سوزن میفتیم به جونش، با موچین تیکه پارش میکنین، جونت در میاد ولی در نمیاد، جاش هم قشنگ عفونت میکنه، باد میکنه. اینجا جای سوزن زدن و پاره کردن و گوش نیست. همون خمیر حنا نمک رو با یه نم آب خمیر میکنی که یه بافته سفت و جونار بهت بده. قشنگ میتپونی رو همون سوراخی که شیشه رفته توش، روش هم محکم میبندی. راز این کار چیه؟ این فشار یه مکش وحشتناک تو بافت ایجاد میکنه، گوشت رو مجبور میکنه از هم باز بشه. صبح که پارچه رو باز میکنی میبینی اون تیکه شیشه قشنگ خودش اومده رو سطح پوست، راحت با دستت برش میداری. اما آخریش خیلی مهمه، آروم کردن درده تیز و کشنده نقرسه. اصلا نقرس چیه؟ خیلی نمیدونن. رسوب اسید اوریک و فضولات کبد که معمولا میزنه به شست پا. دردش جوریه که طرف حس میکنه یه میخ خیلی طویل دارن میکوبن تو مفصلش، حتی نمیتونه یه جورا پاش کنه. میدونین چرا؟ رسوبای زیر میکروسکوپ دقیقا عین شیشه خورده های تیز میمونن تو مفصل. متوجهی؟ اینجا بازم خمیر حنا نمک معجزه میکنه ها. وقتی این خمیر رو روی مفصل ملتهب و قرمز میذاری یه حرارت فوق‌العاده عمیق تولید میکنه. این حرارت باعث میشه اون کریستالای صفر شده و رسوبای تیز یواش یواش آب بشن و از اون حالت تیزی در بیان. از اون طرف نمک ورم موزه رو میخوابونه، درد نقرس جوری آروم میشه که طرف قشنگ نفس راحت میکشه. این پودرای ساده که تو هر خونه پیدا میشه معمولا، اگه علم ترکیب کردنشو بلد باشی از 100 تا دارو قوی تر عمل میکنه. برو بساز، استفاده کن. مخلصیم.